داده‌ای ز پا نشستنت خیال خام هر معبری، چرا که تو فراتر از خیال ایستاده‌ای و ایستاده‌ای و استوار ایستاده‌ای. میان صحنه‌ایم ببین جهان، میان صحنه‌ایم و پای کار ایستاده‌ایم. وطن اگر مقابلت جهان بایستد چه باک، چه باک، چه باک. هموطن سلام بر تو، سلام که قدم‌هایت به پیکره بلند این تاریخ است. سلام بر تو که غیرت تو جاودانگی ایران را رقم خواهد زد. هموطن سلام بر تو که امروز جهان را مبهوت قدم‌ها و نظاره‌گر اتحاد است. ما در بیعت ایمان و اخلاص هموطن معنا شده سلام بر تو، سلام بر غیرت و سربلندیت، سلام بر آزاد مردیت، سلام بر قدم‌هایی که در هر قدمت پیروز داریم. برای وطن، جانم برای وطن، برای آبادی وطن، برای آزادی وطن، برای غیرت و سربلندی وطن.